پس دعا میکنه. Father, thank you so much for this time again. خداوند برای این فرصت دوباره تشکر میکنیم. We pray that as we learn from the book of Judges, در حینی که از کتاب داوران می‌آموزیم، Lord, give us wisdom بر ما حکمت بده and help us to apply. و کمک ما کنه که عملی بکنیم. We give this time to you. ما این زمان رو با تو تخصیص بده. In Jesus' name we pray. در نام عیسی مسیح دعا می‌کنم. So right before lunch, we ended with this slide. دقیقاً قبل از شب ما با این سوال تمام کردیم. After the judge of Deborah, بعد از داور یعنی دبران، it seems that there's a major decline in the quality of the judges. خب می‌بینیم که به یک نحو امو صلاحیت و یا یک شک و شبهه‌ای در اصل بر داوران اینجا ایجاد میشه در اصالتشان. It's not to say all the judges seem to decline because some of the minor ones were not told much. خب ما نمیتونیم بگیم که همه داوران به یک نحو یعنی داوریشان محدود اعلام شده باشه، چون بعضی داورای کوچکتر داریم که جزئیات زیادی در باره اونا بر ما داده نشده. Next slide. So we basically see us spiraling downwards where it becomes worse and worse. ما همین که هر داور می‌بینیم به مثل همین شکل هر داور سقوط کرده میره، یعنی حالت خداوندی خود از دست داده میره. And this decline actually seems to begin with the judge Gideon. The judge Gideon. و احتمال میکنم که چی همین شکل افقی پیدا کردن یا سقوط کردن بعد از داور چی جدون شروع شد. I'm not saying he is a bad person. من نمیخوام بگم که مرد بدی بود. But there are a few things that he does where it seems to question whether or not he was suitable to be a judge. خب اما بازم بعضی سوالات و مسائلی هست که میتونیم با عنوان ارزی که او نباید یک داور می بود زیر سوال ببریم میشه. Next slide. Let's go into the judge of Gideon. خب بیاییم به جدون بپردازیم. One second, is Omid here? امید اینجا هست؟ نه. Usually records me. Wow. It's okay. Yeah, that's okay. So as we look at Gideon, همین قسمی که ما به جدون میپردازیم. again, we shouldn't be surprised with this line, the Israelites did evil in the eyes of the Lord. ما بازم توسط این جمله چی غافلگیر نمیشیم که اسرائیلی‌ها در مقابل چشمان خداوند شرارت کردند. With Gideon, it's the nation of Midian. Sorry? It's Yeah, the I nation. got it. و اینا مردمی که بالای اینا ظلم میکرد کی بود؟ میدیانیا بود. At the beginning, we're not really told who the names of the kings are. ما در نخست نام پادشاهان بر ما دقیقاً گفته نشده بود. But later in the passage, do we find that the two kings are Ziba and Zalmunna. اما در قسمت‌های بعدیش بر ما دو نام پادشاه به نام زبا و زلمونه داده میشن. Midian was a nation that also, in the history of the Israelites coming out of Egypt, gave them a difficult time. و اگر به داشته باشین زمانی که اسرائیلی‌ها از مصر خارج میشن نام مردم میدیانی‌ها رو در اون جمع شما شنیدین و مرتبط بوده با قوم اسرائیل. They were oppressed by Midian about 7 years. اینا خب توسط میدیانی‌ها 7 سال تحت فشار بودن. And after God sends Gideon, they had peace for 40 years. و بعد از اینکه خدا جدون رو میفرسته اینا 40 سال چی صلح را می داشته باشن. Well, let me explain the situation. بگذاریم که کمی بیشتری وضعیت را بهش بپردازیم. This is what some of the things that the Midianites were doing.
این بعضی از کارهایی بود که مدیانی ها انجام میدادن. They were taking away their harvest, so whatever they raised, the Midianites would come and take. مدیانا تمام محصولاتی را که اسرائیلی ها به دست می آوردن همه‌شون رو مدیانی ها می گرفت. They robbed and mistreated them. اونها یعنی اسرائیلی ها را مورد دزدی قرار میداد و همراهشان رفتار نامناسب میکرد. And so probably out of fear, the Israelites had to hide in fear of having walled cities and caves and fortresses. خب تا اینکه مردم اسرائیلی ها از اینا چنان ترس داشته که فقط در پشت دیوارهای شهر مغاره ها و در میان دش‌های جا فقط پنهان میشدن. They made the lives of the Israelites miserable. اونها زندگی اسرائیلی ها را واقعا مصیبت بار ساختن. So what happens when they were oppressed by a nation? خب زمانی که اونا توسط یک ملت تحت ظلم قرار میگیره چه اتفاقی میفته؟ What was the response of the Israelites? جواب اسرائیلیا چیست در مقابل؟ چیست؟ جنگ میکنن، گریه میکنن، گریه میکنن پیش خداوند و Yeah, they start crying out before God and they started praying. They cried out, you're right. They cried out to God because they were being oppressed. اونا در مقابل خداوند گریه میکنن به خاطری که تحت ظلم قرار گرفتن. You see how this cycle keeps going around and around? تا کاملا متوجه شده میبینیم که این چرخه و گردونه بارها تکرار میشه. As we see this cycle going around, as we see this cycle going around, what character do we see of God in all of this? خب همین که ما با تمام این گردونه ها و چرخش ها که بارا پرداخته شده ما در مورد خدا چی چیزی خاص اینجا متوجه میشیم؟ خدا مهربونه، بخشنده است. ما اینو داریم متوجه میشیم که هی میبخشه اونا را. God is merciful, He is full of grace, and He is very kind to His people. Definitely, He's very patient with them. بله دقیقاً و همچون خداوند با ملتش خیلی صبور است. Again, I liken it to our own lives. و همچنان میره به زندگی خود ما هم چی مثال بزنیم. God loves us, He forgives us, and He's very patient. خداوند ما را دوست داره، او ما را میبخشه و در مورد ما خداوند چی صبور است. God desires for us to come to Him, but we need to be sensitive in the fact that we are always sinful before God. خداوند ما رو میخواد که همیشه به او برگردیم با احساس ای که ما گناه کردیم و گناهکار هستیم. Look at His response this time. خب جواب خداوند رو بیاییم این بار هم ببینیم. Can someone turn to this? Judges 6, 7 to 10. کسی میتونه داوران باب 6 آیه 7 در بخونه؟ بنابراین برای کمک به حضور خداوند گریه و ناله کردند و چون خداوند ناله و گریه آنها را گریه و نالهشان را به خاطر ظلم مدیانی ها شنید، پیغمبر را برای مردم اسرائیل فرستاد و او به مردم گفت خداوند چنین می‌فرماید من شما را از مصر و از کشور مردمی که غلام آنها بودید بیرون آوردم و از دست مصریان و ستمگران نجات دادم. دشمنان را از سر راهتان دور کردم و ملک و زمینشان را به شما بخشیدم. به شما گفتم که من خداوند خدای شما هستم. از خدایان اموریان که در موردشان به سر میبرد نترسید، اما شما به سخنان من گوش ندادید. Is there anything interesting you find about his response? اینجا چیز جالبی در مورد جواب خداوند نیفتیم مثلا که توجهتون جلب کرده باشن؟ Or just this passage in general? Is there something that you find is just different? کدام چیز متفاوت یا کدام چیز عجیب یا دیدین توجهتون جلب کرده؟ در میاد شاید 70 گوش ندادن و بله خداوند گفته بودم میگن و شما گفته بودم ولی توجه نمیگن و شما گفته بودم که من خداوند شما هستم و شما باید مرا پرستش بکنید. And here God emphasized that I told you at the past that I'm your God. You should worship me. Yeah. Okay, anybody else? به اینکه بهشون گفته بود که من رو پرستش کنید اما رفته بودن خداوندیان دیگر خدایان رو پرستش میکردن.
این یه ذره چیز فرق داره توش. هی بخشیده شدن، بازم که بخشیدشون بازم رفتن خدایان دیگر رو پرستش کردن. بازم باز بخشیده شد. She thinks the different thing in these verses is that God always telling them and to worship me, to worship the only God, but they always worshiping. After a time, they're worshiping. They're getting back onto worshiping some deities. Okay, thank you. Anybody else? نجات خداوند بهشون میگه که شما از دست مصریان و ستمگران نجات دادم. And here God emphasized that I delivered you from oppressors and from I brought you out of Egypt. شما به سخنان من گوش ندادید. And God emphasizes that you didn't listen to me. We're going to pause for 5 seconds. 5 دقیقه فقط اینجا 5 ثانیه صبر میکنم. Everybody stand up. همگی بایستن. Let's stretch. Jump up and down 5 times. 5 دقیقه ببره. And then I have gum so people will stay awake. براتون صادق میگم. واقعا نیاز I see some heavy eyes. ما بعد چشمای سنگین میبینم. نه شما خیلی خوب درس میدین، اصلا نمیخوابن. They're telling you that your lecture is very interesting and you're one of our greatest teachers and professors. We are not getting tired. Your method, your teaching is the Very best. good. Is there enough? No, Oh, we don't. نصف کنیم خب بچه نصف کنیم در حد بازن کردن نصف کنم Hopefully Mansur won't fall asleep. ترجمه چرا؟ نخورد چون که کی ترجمه نمی‌کنه؟ Okay, نخور I have ایضا اینجا یک فرق اینه که خدا همیشه گوش دارید؟ اینطوری که خدا همیشه میگه که من شما را از اسرائیل چی از مصر نجات دادم، از کجا و کجا نجات دادم ولی شما بازم بی‌وفایی میکنید و من همیشه به شما را نجات میدم و شما دوباره میرید و پرست میکنید هر چیز. And here God is telling his people that every time I help you, every time I deliver you, every time I save you, but every time you are being this faithful to me and you are going to worship some deities, or false deities. Okay, good. خداوند یک پیامبر رو میفرسته و او به مردم پیامش رو میرسونه. شاید اینجا نکتهش این باشه که خداوند با اونها بازم تاکید کرده که یعنی با پیامبرش به این دوباره این خبر رو داده که شما انجام ندادید ولی من بازم پیامبر رو فرستادم منظورشون. And here the different thing that she can see here, God sent here a prophet, unless they were unfaithful, but somehow God sent and delivered them again. Okay, thank you. So then the message is about remember the past and why are you not remembering what I did, right? بله، هدفی که شما گذشته همیشه بهتون باشه که من چیکار کرده بودم، چیکار کردیم برای شما. And so then Fatima brings up a very important point. The white part that I put for prophet و فاطمه یک مسئله خیلی خوبی رو اینجا اشاره کرده، اون کلمه‌ای که اونجا من سفید هایلایت کردم یعنی نبی یا پیامبر. This is before God gives them a judge. He sends them a prophet. قبل از اینکه خداوند به آنها داوری بده، خداوند نبی میفرسته به آنها. So why didn't he just send a judge to tell this message? Why did he have to send a prophet to say this message and then send a judge?
خب میتونست خداوند یک داور بفرسته و از طریق داور این پیام رو بگه، اما نه، اول پیامبر بفرسته این کلام از طریق پیامبر به مردم میگه. What's the difference between, before we looked at the difference between a priest and a prophet? پس شما قبلا هم روی موضوع پرداختیم تفاوت میان یک پیامبر و یک چی؟ کاهن چی است؟ What's the difference now between a prophet and a judge? حالا تفاوت بین یک نبی و یک داور چی است؟ داور ببخشید نبی که هست به حساب حرف خدا رو مردم می‌رسونه و داور که هست از مثلا برای مردم مثلا چی میکنه که مثلا خدا میکنه مثلا خداوند مثلا گفته که مثلا ببخشید نبی گفته که مثلا مردم فلان کار انجام بده یعنی به حساب برای نه مثلا برای خوب بیارم. And here prophets are those people that they carry, they bring the message of the God, and the judges are those that they apply what God says, what the prophet says. Okay. Any other thoughts on that? فکر دیگه هم داریم؟ میتونیم بگیم که پیامبر که ما قبلا هم گفتیم که پیام خدا رو میاره برای مردم ولی داور رو ما گفتیم که برای نجاتشون میفرسته. Prophets are just with connection or they're just sending or receiving the message from the God and delivering it to the people, but the judges, they are those that every time God saves them by that judges. Okay. So then, anybody else? من میگم که نبی که پیام آور خداوند هست، اما داور برای مردم ها داوری کردن، یعنی همیشه در جنگ بودن، اون طرف مقابل طرف نابود کرده، حتی مثلا اون طرف 70 تا برادر خود را سر بریده. Yeah, he is telling that the prophets are just, they're just getting God's message, but the judges are those that every time they judge people, they judge other nations, they annihilate and they go to war with other nations. Okay. این برای نگاه کن نه بعدش بفرمایید برادر. نه اینجا بفرمایید. داور رو انسان ها انتخاب میکنن ولی پیامبر رو خداوند انتخاب میکنه. The judges mainly being selected by people, but God Himself chose the prophet. همین بود؟ جوابمو که گفت، اما یکی دیگه هم تو ذهنم هست. ببین پیامبر از خداوند یا مثل آیه براش اومده یا براش الهام شده میاره و نبی میگه، نبی از دهن اون میاره برای ما پخش میکنه، مثل که مثلا تو دین اسلامی مولا پخش میکردن، نبی هم مثل اوناست دیگه، کششه ها برای ما مثلا میگن درس میدن، از دهن اونا میشنیم و ما برای دیگران میگیم. اینجوری پیامبر به نبی میگه، نبی به ما آره. پیامبر و نبی یکی الان. پیامبر نبی یکی. نه چی خداوند مثلا این چیز الهام میکنه براش، خب برای خداوند برای پیامبر الهام میکنه و پیامبر برای ما میگه. She's saying that prophets, they have sometimes prophecies, they have some prophecies about future or God telling them or getting aware some news from the future, and they are, we can call them messenger, and they build the connection between God's nation with the people, with the God. So then we see the prophet, as you've all been mentioning, a prophet, as we saw, was the message given by God to the people. و من قسمی که شما هم گفتین پس نبی یا پیامبر چی بود؟ پیام خدا را از خدا می آورد به ملت. And a judge has the role, the function of delivering the people. و به این قسمت داور وظیفش چیست؟ داور وظیفش نجات و کارکرد داور کلا نجات چی؟ ملت است. So to deliver the people doesn't necessarily mean they always receive a message from God.
ای که آنها ملت را نجات میکرد به این معنا نیست که همیشه از سمت خداوند هدایت میشه پیام میگیره. So the judge we just saw before Gideon, who was that? ما مثلا یکی از داورانی که اینجا داشتیم اون بود. Sorry, what was The judge we saw just before Gideon was? قبل از جدون کدام چی بود؟ داور بود؟ قبل از جدون شمجر نیست؟ Some of them were saying Ehud, some of them saying Shamjar, some of them saying Shamgar. But The one we just saw was Deborah. Which one? Deborah. کسی که قبلا داشته. We saw in chapter 4, verse 4. 4, verse 4, she's a Nabiya. ما در باب 4 دیدیم که او یک نبیه بود. So she's a Nabiya and she's a obviously judge. او یک نبیه و همچون یک داور بود. Okay, so she played both roles. او هر دو نقش را بازی کرد. Okay, so in this case for Gideon, he's not a Nabi. اما اینجا در مورد جدون او یک نبی نبود. But before Gideon is sent, God uses a Nabi to deliver the word, to give the word, to say, look what I've done before in the past. What's wrong? Why are you not listening? خب اما قبل از اینکه اینجا جدون خدا بفرسته نبی رو بفرسته تا به ملت بگه که ببینید ما در گذشته برای شما خیلی کارا کردیم، مشکل چیه؟ شما چرا اصلاح نمیشین، درست نمیشین، درس نمیگیرین؟ So right after that, now he gives a calling for Gideon to be the next judge. حالا خداوند خواندگی به گیدیون میده و فرا میخوانه که بیاید داور باشه. What he says, angel of the Lord appeared to him in 6:14, Judges 6:14, go in the strength you have and save Israel out of Midian's hand. Am I not sending you? خب در اینجا چی میشه؟ فرشته خداوند به او ظاهر میشه و به او میگه که برو و چی با قدرت برو، یعنی قوی برو و به خاطری که تو هستی کسی که خدا میفرستد تا مردم را از چنگال میدیانی ها نجات بدی. آیا من تو را دارم نمیفرستم؟ یعنی یک سوال میکنه کسی شک داره. But Gideon has certain excuses that he gives to God. اما در قسمت گیدیون در مقابل خداوند بعضی بهانه‌هایی را پیش میکنه. What he says, O Lord, O my Lord, how can I save Israel? Indeed, my clan is the weakest in Manasseh, and I am the least in my father's house. Sorry, go ahead. در اینجا چی میگه؟ میگه خداوند من چه رقم میتونم اسرائیل رو نجات بدم؟ من خاندان من از جمله ضعیفترین خاندانهای منیسی است و همچنان من هم کمترین یا ضعیفترین در اعضای خانواده خود هستم. It almost seems as if Gideon is being humble. خب همیشه یک قسم دیده شده که در اینجا جدون خودش را متواضع ساختن. But it can also be seen as he's making excuses because he feels inadequate. He feels he can't be the judge for everybody. خب شاید و دیگه هم این است که او داره بهانه تراشی میکنه خود به اندازه کافی برای داور بودن درست نمیبینه، مناسب نمیبینه. Does anybody remember who else in the Bible gave excuses when God tried to call them? خب در کتاب مقدس داریم دیگه کی شروع به بهانه گیری در مقابل خداوند شد. خداوند رو میخواست Moses and Jonah. And Jonah. Anybody else? دیگه دیگه Eunice is for Jonah. Oh, Eunice is Jonah. Yeah. And دیگه Elia. In English Holy Bible, Elijah. Another person, you're all right. Another is Jeremiah. It seems that a lot of people, when God calls them, it's always a question of why me? Excuse.
همیشه خداوند کسی که خواست فرا خوانده تعداد از آنها همیشه نمیخواستن قبول کنه که چرا من. But when God calls you, it doesn't matter if you have excuses, He's going to use you. وقتی که خداوند تو رو فرا میخونه، شما رو فرا میخونه، دیگه بهانه چی نیاز به بهانه نیست. هیچ بهانه بکنین خداوند قرار است از شما استفاده بکنه در راهش. Like Jonah? Sorry? Like Jonah? بله دقیقا مثل یونس. Eunice. Like Eunice, we try to run away, but God brings us back. دقیقا مثل یونس ما فرار میکنه خدا پس ما رو برمیگرده. God gives him assurance. He says, surely I will be with you and you will defeat the Midianites as one man. خداوند به جدون اطمینان میده که مطمئنا یقینا من با تو هستم و تو مدنیا را چی شکست میدی. But it seems that we can tell a lot about Gideon's character. و همچون در اینجا بر ما اطلاعات خیلی خوبی در مورد جدون هم میده. Number one, it seems like he's very young. شماره اول او خیلی جوان یا کم تجربه است. He's inexperienced. دقیقا او خیلی کم تجربه است. He's not confident enough. او بالای خود اعتماد کافی نداره، اعتماد به نفس نداره. He's afraid. او ترسیده. He's inadequate. او خود نامناسب میبینه یا نامناسب است. I think those are the descriptions of all of us when we go into ministry. خب بدون شک این 5 خصوصیت گفته ما همین ما این 5 کاسی رو در خودم میبینیم زمانی که از ما خواسته میشه خدمت کنیم. We feel that we are inadequate, not enough, and we don't know how to do it, but God says, surely I will be with you. And those are the most encouraging words that we can hear. خب پس همیشه خداوند که ما رو میخوایم خدمت بکنیم و شما میخوایم که خدمت بکنیم همیشه در گام نخست فکر میکنین که شما مناسب نیستین بری کار، آماده نیستین، نمیدونین چگونه انجام بدین، میترسین و بهانه‌های زیاد، اما بازم خداوند از شما استفاده میکنه. But Gideon is still very unsure. اما باز هم با این چیز باز هم جدون چی خیلی مردد است. He knows God is calling him, but he's saying, how do I know? خب با وجود از اینکه خداوند او را فرا خوانده بازم شک میکنه که من چه رقم بفهم که خدا من فرا خوانده. سلاید بعدی. So he asked for signs. او از خدا نشانه‌هایی میخواهد. Look at the first one. In chapter 6 verse 17, Gideon wanted a sign that this was really the Lord speaking to him. میخواست از طرف خداوند نشانه‌ای در باب 6 آیه 17 یک نشانه‌ای که واقعاً مطمئن شه خداوند با او حرف میزنه. The angel of the Lord appeared to him. That wasn't enough for him. ای که فرشته خداوند در مقابل ظاهر میشد برش کافی نبود. So what does he do? He says to the angel, I will bring an offering and set it before the angel. خب پس به فرشته چی میگه؟ در فرشته میگه من پس یک قربانی میارم و در مقابل فرشته در مقابل یعنی قرارش میدم. And this is the sign that it was God speaking. The offering was consumed and the angel just disappears. و چی قربانی که میاره بالاخره قربانی از خداوند قبول میشه یا توسط آتش بلعیده میشه و فرشته هم ناپدید میشه. I want to ask you a personal question. میخوام از شما یک سوال شخصی کنم. When you feel or sense that, or how do you know that God is speaking to you? خب در نخست شما چگونه زمان حس میکنین که خداوند با شما حرف میزنه؟ Sometimes there are too many people who base the idea on feelings. خیلی از عزیزان یا خیلی ها هستن که روی احساسات خود حساب باز میکنن که چون حس کردم بس خداوند مره و چون کاری با میدارم. So today we don't hear God's voice like we do right now. خب ما امروزه صدای خدا را به این قسم که امروزه صدای همه میشنیم به حضور نمیشنویم. So how do you know that God is speaking to you and it's not just a feeling? خب پس امروز چگونه میتونیم مطمئن شیم که خدا با شما حرف میزنه جدای از اینکه شما فقط حس بکنید؟ وقتی ما میخوایم با خداوند صحبت کنیم کلام مقدس رو بخونیم اگه با دقت بخونیم بعضی جاهاش خداوند با ما حرف میزنه. مثلا یه چیزی ها مثلا ما تو دلمون هست همونجا تو کتاب مقدس هم اون میاد. مثلا ما یه چیزی رو میخوایم یه چیزی رو به چیز نیستیم یه راهی نمیتونیم مثلا انتخاب کنیم یه دفعه برامون کتاب مقدس
واضح میشه، تو اون درس واضح میشه برامون. وقتی که خداوند با ما یعنی صحبت میکنه از طریق کلام، خیلی با ما صحبت میکنه. من خیلی مثلا صحبت خداوند از طریق کلام شنیدم شخصا خودم. Yeah, thank you. She's telling us that whenever I have a question, whenever I think about something, whenever there is any anxiousness in my heart, in my mind, when I'm reading the Bible, the Word of God, and there I can see that God is talking with me. For example, there is something I found it in the Holy Bible. It says it is guiding me. It is telling me what to do. I can find my answers there in the Word of the God. And this is the thing that I can be sure that God is speaking to me through His Word. Anybody else? ما اکثر اوقات زمانی که در مشکلات قرار میگیرم نه، خارج از احساس کردن. اوکی. توبه کنی. He is telling us that whenever I'm having a trouble in my life, I get it that God is talking to me, or God wants to talk to me, because in my life there is causing some problems. من اینطور صدای خدا رو میشنوم وقتی چیز نمیدونم من دعا میکنم و بعد خدا یک رویای به من میده و اون رویا مثل همیشه چیز میکنه در پیش چشم میاد من چیز میکنه به من قوت میده که حرکت کنم بس پیش. He says that whenever there is something in my life that I need to talk with God, or I feel that God is talking with me, I see some dreams. In my dreams, God appears to me, or there is a very good dreaming that I can be assured that He is the God. He is guiding me. Yeah. Yes, yes. وقتی که در مشکل مگیر مفتم میگم خدایا میگم این مشکل چرا آمد بر ما زندم خورد هستم من نمیتونم مشکلات زیاده چی کنم با دوش خود بگیرم اما بعد از گذشتن چند وقت میفهمم که مشکل خودش پس راهی را بر ما وا میکنه که سهل و آسانی درش هسته من وقت باز میگم این برای قوی کردن خودم بوده خداوند بر ما پلان داشته باز وقت درک میکنم که خداوند چی پلانایی در زندگی من داره. She's telling that sometimes when there is some trouble, some difficulty, some hardship in my life, and I pray to God, God, I'm still too young. Why this kind of troubles? Why I'm having much troubles in my life? But when it spends, sometimes I'm getting to know that God is talking with me, and He is empowering me through those problems, through those difficulties. There is some other ways are opening, or other paths that makes my life easier than or better than it was. And in that time, I'm really feeling better that God cares about me. زمانی که ما میخوایم با خداوند رابطه خوبی داشته باشیم فرقی نمیکنه که نشانه بده یا از طریق کلامش بده یا اون چیزی رو که احساس میکنیم. تو هر قسمتی از زندگی ممکنه یه جاهای نشانه بده، یه جاهای رویا باشه. حتی
بعضی وقتا ما دعا که میکنیم بدنمون شروع میکنه به حرارت گرفتن. من خودم شخصا اینطورم، تو بعضی از جاهایی که مثلا دعا میکنم یا زمانی که وقتی ما ارتباطمون با خداوند خوب باشه ما حساس میشیم به اون صدای خداوند به نظر. She thinks that God speaks with everybody with different ways, with every way. It can be a feeling, it can be a dream, it can be when, for example, she says that when I'm praying, sometimes I can feel some heat, some warmness with my body, that through that I can understand, I can be sure that it is God. He is talking with me, He is listening to my prayers. And she wanted to tell this, that God talks to everybody with different ways. Yeah. کی فکر میکنه؟ ما فکر میکنم که خب الان ما داریم کتاب داوران رو مطالعه میکنیم. خیلی سخته که واقعا یعنی درک بکنیم که واقعا ذهنیت و مردم در اون زمان نسبت به خداوند چطور بوده. ولی خب من این مسئله شخصی چون که دارم خدمت میکنم، من یعنی شخصی بودم که از خدمت خیلی به خاطر بارسیدنش فراری بودم. همیشه دوست داشتم که خودم باشم و تنها خودم باشم، یه جای زحمتی بکشم فقط خودم باشم. دوست نداشتم حتی به کسی جواب بدم. ولی وقتی که وارد خدمت شدم احساس کردم که همون چیزایی که من دوست ندارم توی زندگی خوب اونا همه خامی از من. متوجه هستی؟ و من خامم، به خاطر خام بودن دوست ندارم اون چیزا. ولی خداوند از من میخواد که من پخته شم. خداوند از من میخواد و دست از من میگیره میاره توی مشکلات یا اون چیزایی که خود من فکر میکنم سخته و مشکله میاره توی اونا و توی همون در از دستت میگیره و کمکت میکنه. خدا ما یعنی چیزایی شاید معجزه آسا میشه بهش شاید میشه بگی غیر قابل باور، ولی توی زندگی شخصی خود ما رخ داده و اون اینه که همیشه ما دست خداوند رو دست نامرئی خداوند رو میخوام بگم که توی خدمت و توی زندگی خود دیدیم و این مشکلاتی به شکل معجزه آسایی حل شده برای ما که واقعا فقط خداوند میکنه. He started telling this that at the first we can't understand those people in that time, how they see or saw the God, how was their vision, how was their thoughts about the God, how they what was their expectation from a God. We don't know, but at least if it comes to himself, in that case, he says the same thing, that when I was starting to serve the God, to be serve in a church, he was full of fears, and he was always scared of those heavy responsibilities that could cause serving in a church. But after he started being a pastor in the church, as a servant of the God, after that he knew that God let him know that those fears, all of that thing was just because of his inexperiencedness, and also maybe he was something like raw. He needed to be scrambled. He needed to see some difficulties. God wanted him to understand a lot of things, and after that he says that after those troubles, after those things, now I can understand everything, and I really see how God speaks to me, how God's presence is in my life, and I can see the powerful hand of God in my life with
solving every problem that causes troubles in my life. But at the first, he wasn't like that. He just wanted to be just by own self. He didn't want to talk about God, about Jesus with anybody. But now he doesn't fear anything. He just trusts God, and he knows God is always with him. Amen. About one more. یکی دیگه فقط. من فکر میکنم صداهای این دنیا خیلی زبانند است و بعضی وقتا سخت است تحقیق کنی صدای خداونده. Yeah, sometimes in this world there is very high voices, different high voices, and to recognize which one is God's voice, we can't be assured. فکر میکنم که در حال یاد گرفتن هستم که خداوند کمک بکنه صدای خداوند تحقیق بکنم. And she is thinking that I might, I want that God help me to, between those voices, I could recognize God's voice and I could connect with him. بعضی وقتا وقتی که احساس میکنم خداوند در من صحبت میکنه من میترسم که واقعا صدای خداوند هست یا نه. Sometimes that I feel God is talking with me, I'm not sure, is this really God himself talking with me or guiding me? ولی خداوند در یک جای کمک میکنه که به من کمک میکنه از طریق کلامش یا از اینکه در بین دعا به من کمک میکنه و من میخوایم یاد بگیرم و از این دوره از استاد سوال میکنم که چطور بیشتر مطمئن میشم، چطور بیشتر به خاطر شنیدن صدای خداوند مطمئن شم. She's telling this that I'm trying to figure out to recognize the God's voice, and I'm asking you to help me. And she is every time reading the Holy Bible to be empowered and to be have spiritual growing to understand God's voice. And I wanted to add some things here. Although that our friends talked different opinions and things, all of them could be right, yeah, surely. But I think one way that God can speak to us, it is through our friends, through our close friends, through our brothers, through our those that they care about us. Those people, sometimes they tell those things that God needed to tell us. God speaks through them, through those people, and God guides us sometimes through those people. And sometimes we wonder how He knows. He knows nothing about my problems. He knows nothing about my sins, and He is now talking about those bad things that I am doing, or I was doing that I didn't sin, or I had some questions or I had some wondering, and he is talking just them, talking about them. Yeah. Thank you for that. I know everybody has a different idea of how they can hear the voice of God. خب تشکر از همگیتانی را میدانم که چی هر کس نظرات مختلف داره و ای که خداوند بله به اشکال گوناگونی میتونه با ما تکلم بکنه. خداوند میتونه از راه‌های مختلف استفاده بکنه، مثل از طریق دوستانتان، از طریق دعاهایتان، از طریق خواندن کلام یا اتفاق افتادن یا مشکلاتی که در زندگیتان بالاخره رخ میده شما به یک نوع حس میکنین چی خداوند بله با شما از این طریق‌های مختلف حرف میزنه. خب حالا که بیایم روی جدون، وقتی که او یک نشانه میخواست که واقعا خدا داره با او حرف میزنه، بله درست است که او ترسیده بود، اما در این حال او میخواست که مطمئن شود. بله همین قسم که خواهر پروین گفت بعضی مواقع ما مطمئن نیستیم که بله آیا حقیقتا خدا هست که با ما حرف میزنه. من ایتو نمیگم از شما که شما باید به دنبال نشانه‌ای باشین یا خدا رو بگین به من نشانه‌ای بده، دقیقاً کاری که جدون کرد. Sorry?
بله، اما جدون در اینجا چی کار میخواست انجام بده یا چی تقاضای از خداوند کرد؟ او یک تاییدیه میخواست از سمت خداوند که خود خداوند داره حرف میزنه. It seems a little much. He wanted proof that God would use him to be the deliverer of the Midianites, although God told him he would. و بله، این شاید خیلی چیز زیاده برای جدون باشه که خداوند از او میخواست که چیکار بکنه در جنگ با مدیانی ها بپردازه و در مقابل اونا بره. من ایره نمیخوایم بگم که او خدا را امتحان میکرد. خب در اینجا چی کار میشه؟ او میخواد کار انجام بده، اما قسمی که گفتیم از خداوند یک سنتایی که مطمئن شوه که خداوند با او گپ میزنه و خداوند با او هست. و در این قسمت چی کار میکنه؟ قسمت از تار یا مجموعه تار که با هم چی میشه، کلی تار را با چی آرد مخلوط میکنه یا نخها و تارها مخلوط میکنه و بعدش در گزینه بعدی اونها را روی زمین قرار میده تا که چی شوند؟ خشک باشن یا خشک شوند. خب روز بعد ای که او یعنی آرد را اونجا قرار میده که اونجا یعنی خمیر ایجاد شوه، در اصل به او شکل بوده. وقتی که میایه روز بعد میبینه که یعنی اونجا خمیر هست، در اصل خمیر تهیه شده در اصل، اما همه جا خشک است، آبی دیده نمیشه. خب با وجود از این که این یک نشانه از طرف خداوند میبینه، باز هم جای از این که خجالت بکشه که خدا رو داره امتحان میکنه، اما باز هم این بار از خداوند میخواه که این کار انجام داده کار برعکسش انجام بده. Could you please describe me this word fleece? Fleece, this is right here. It's basically wool. Okay. Wool, and it's kind of material. And the first one, he puts it out and he wants it to be full of water, basically of dew, but the ground is dry. But the reverse happens. He puts the fleece out again and he wants the fleece to be dry this time and the ground to be all wet. اوکی. و بار اولی که او یعنی میخواست که زمین خشک باشه و از سبد گندم اونجا چی به دست بیایه، خمیر به دست بیایه، می بار کار برعکس میخواه و ایره میخواه که زمین این دفعه تر باشه و چی آرد یا گندم خشک باشه. و چیز مهمی که اینجا هست که من میخوایم بگم و ما میتونیم مطمئن باشیم، بله خداوند از طریق کلام با ما حرف میزنه. وقتی که ما به خدا نزدیک شیم او هم به ما نزدیک میشه. خب حالا که او نشانهای خود را داره و کارهایی را که خواسته خداوند انجام داده، بالاخره مطمئن است که چی خداوند با حرف میزده. خب جدون بالاخره تصمیم میگیره که برو مدیانی ها را شکست بده، اما چند نفر با او همراه میشه؟ فقط 300 نفر. میخوایم که چی را داوران با به 7 آیه 3 را برین رویش. پس بله امکان داره چی هم اینجا وجود داشته باشه، اختلافی. باب 7 آیه 3 یکی بخونه بفرمایید. کسی که بزدل است و از جنگ میترسد باید از توی جرأت به خانه خود برگردد. 22,000 نفر از آنجا برگشتند و تنها 10,000 نفرشان باقی ماندند.
Okay, so it says 22,000 of them went home, leaving only 10,000 who were willing to fight, meaning the total initially was 32,000 men. خب در اینجا بر ما گفته 22,000 نفر برمیگرده به خانه‌هایشان، فقط 10,000 نفر میمونه. پس ما به این نتیجه میگیریم در مجموع 32,000 نفر اونجا حضور داشته. Maybe they were afraid, but they took that chance and they took the opportunity and they went home. خب ممکن اونا ترسیده بودن، اما خب حالا به هر دلایلی اونا این فرصت غنیمت دیدن و دوباره به سمت خانه خود فرار کردن یا گریختن. Let me change this here. They shouldn't say 22,000, it should say 10,000. اینجا نباید 22,000 نوشته شود، اینجا باید 10,000 نوشته شود. یک غلط تایپی است. So from 10,000 men, God says that's still way too many people. Sorry? From 10,000 men, God still says that's way too many people. بله، با وجودی که 10,000 نفر اینجا هست، خداوند میگه که چی افراد بیشتری هم میتونه باشه. Usually when you go into battle, the more people you have, the more secure you feel. وقتی که شما به جنگ میرین، اگر هر چقدر افراد یا مبارز بیشتر داشته باشین، به ما اندازه خود چی مطمئن‌تر و خود در امان‌تر حس میکنین. Why do you think God wanted to cut the numbers so much? اما در اینجا خداوند میخواد که افراد تعدادش کم بکنه. چرا میخواد خدا جنگنده های کمتر بفرسته؟ I mean, if I was Gideon and God said, you have 32,000 men, but that's too much. Ask who wants to go home. And 22,000 of them go home and I'm left with 10. I would be very worried. خب فکر بکنین که شما جدون هستین و 32,000 نفر داره و خداوند میگه که 22,000شان بره به خانه. شما در اون زمان چه احساسی بر شما دست میده؟ Or even with 10,000 men, God feels that that's too much and he wants to even cut it even more. وقتی که حتی 10,000 نفر با شماست، بازم خدا میگه اینا تعدادشان زیاد است، بازم تعدادشان را بفرست. So he tells them in Judges 7:5-6, he wants them to be separated. Those who lap the water with their tongues like that, as a dog laps, and those who kneel down to drink, 300 kneel down to drink. So 300 of them drank with cupped hands, lapping like dogs. So some went down and some cupped, and that's how they separated. خب در اینجا خدا اونا رو میگه که از این جا از این جوی آب بخورن. تعدادشان خودشان را دقیقاً مانند حیوانات سر خود خم میکنه، با زبان خود آب را مینوشه و تعدادشان دستهای خود را به این شکل گرفته آب را مینوشه. این قسم است که خداوند چیکار میکنه؟ در میان اینها یک جدایی میندازه، یعنی یک فرق ایجاد میکنه میان اینها. I want you to picture this with me. Gideon goes and in front of all the 10,000 people, he says, I want everybody to drink water, but you have two choices of how to drink. خب شما تو فکر بکنین که جیتون در مقابل 10,000 نفر میره، از همه‌تون میخوایم که آب بخورین و ازتون میخوایم که فقط دو چی در اینجا، یعنی دو طریقه آب خوردن دارین یا دو رقم فقط میتونین آب بخورین بنوشین. They are either to cup their hands and drink or get on their knees. So those are the only two choices. و گزینه کدام است؟ یا ای که مانند حیوانات به زانو خم شده آب بنوشن و یا هم دست خودشان را کله کرده آب بنوشن. It's amazing to see that 300 of them drank from cupped hands. و این خیلی جالب است که ما اینجا دیدیم که چند 300 نفرشان دست خود را به این شکل در آورده آب میخورن. Again, I want to ask you, why do you think God didn't allow Gideon to fight with 32,000 men, but rather he cut it down so much that only 300 fought against the entire nation of Midian? خب شما چه فکر میکنین؟ در حالی که جدعون میتونست با 32,000 نفر به جنگ بره، اما خواست این ارقام کم و کمتر شود تا که به 300 نفر برسه و این فقط 300 نفر در مقابل یک ملت که ملت مدیانی بود قرار بگیره. نظر شما چیست؟ جدعون چه حسی